اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فتنه های آخر زمان به شدت دامنگیر انسان ها مشاهده و باید انسان ها توجه کنه و خصوصا پیروکارهای اهل بیت باید توجه داشته باشه نسبت فتنه های آخر زمان. فتنه یعنی امتحانات یا دیگه معنا مشکلات یا آزمایش ها برای انسان ها مایا، مخصوصا برای پیروکارهای علی علیه السلام مایا. اینقدر فتنه ها خطرناک است در روایات آمده که نعیم بن حماز است در خیال ما نقل من الزمان مایا، یعنی در فتنه های آخر زمان که انسان تمنای مرگمونه، آرزوی مرگمونه که کاش ما بمرم و در قبرستان مورا در نزد قبر خود خوره مانند چارپاهای انسان، چارپاه حیوان مانند چارپاهای حیوانات در قبر خود که است ممله که ای کاش بجای از تو ما مردم. اینقدر امتحانات سخت میشه، اینقدر امتحانات سخت میشه و برحال ما شما گرفتار میشید از این امتحانات و بلکه گرفتار هستیم، بلکه در آزمایش میشیم. در مختلف طریقه ها ما شما آزمایش میشیم. از خداوند متعال دعا بخوایم، از خداوند متعال کمک بخوایم و همیشه از رابطه خود امام زمان بیشتر کنیم، حق مردم را کوشش کنیم نخریم، گناه کسته نکنیم، چون که انسان گناه کرد از زیر پرچم خدا بر میشه و ولایت خدا بر میشه، زیر پرچم ولایت شیطان موره و وقتی که این امتحانات قیامت دیگه باز انسان از امتحان فیل میشه و بسیاری زنها را انسان دمنی آخر زمان مینگرنه. خوب انسان ها اونها در جبهه باطل کسته موره و نابود میشه و هلاک میشه و در زمان در دنیا بدون کدام ایمان و بدون کدام ولایت علیه السلام وارد میشنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.